سلام دوستان، امیدوارم حالتون خوب باشه. با قسمت دوم معرفی فیلم و سریال در خدمتتون هستیم. بریم برای معرفی فیلم ها. خب اگه دنبال یک فیلم هیجان انگیز و ماجراجویی هستی، حتما این ویدیو رو ببین. داستان دو دختر جوان که برای تفریح وارد دریا میشن که خودشونو داخل قفس حبس میکنن و از طریق زنجیر داخل اقیانوس انداخته میشن که در همین حین زنجیر قفس پاره میشه و به کف اعماق اقیانوس انداخته میشن. خب داستانای هیجان انگیز و ترسناکی به وجود میاد، باید خودشونو نجات بدن برای حفظ بقا و زنده موندن و یک تایمی هم داره این کپسول اکسیژنشونو که باید حتما دست و پنجه نرم کنن برای حیات. این فیلمو حتما از دست ندید. اسم فیلم 47 متر زیر زمین هستش، محصول 2017. امیدوارم از دیدن این فیلم لذت ببرید. این فیلم مخصوص کسایی که عاشق فیلم‌های بوکس و رزمی هستن. این فیلم داستان یک بوکسور حرفه‌ای است که برای دفاع از عنوان قهرمانیش از ناحیه چشم دچار مسمومیت میشه و پس از قهرمانی همسرش از اون میخواد که از دنیای بوکس خداحافظی کنه. این فیلم محصول سال 2015، اسمش چپ دست و با هنرنمای جک جیلنهال است. حتما این فیلم رو بهتون پیشنهاد میکنم. کسایی که دنبال فیلم‌های ماجراجویی و فانتزی هستن، حتما این فیلم رو بهشون پیشنهاد میکنم. فیلم دو برادر نویسنده که وارد یک جنگلی میشن که یک طلسمی به وجود اومده که دخترها جوان ناپدید میشن و این دو نفر وارد یک جنگل میشن که باید این طلسم رو از بین ببرن. اسم فیلم برادران گریمه، محصول سال 2015 با هنرنمای مت دیمون. این فیلم یک فیلم خیلی قشنگ ماجراجویی و خانوادگی هم هست. حتما اینو بهتون پیشنهاد میکنم که ببینیش. خب دوستان، این بار میخوام بهتون یک فیلم کمدی و فوق العاده خنده‌دار پیشنهاد بدم. داستان مردی که توی یک شرکت خدماتی کار میکنه و برای انجام مأموریت وارد یک خونه زن و شوهر پولدار میشه که وقتی وارد اون خونه میشه درگیر یک زنبور میشه که باید اینو سعی میکنه اونو بکشه، ولی اون زنبور فرار میکنه و داستانای خیلی خنده‌دار و جالب و قشنگی اتفاق میفته. این فیلم با هنرنمایی روان اتکینسون یا همون مسوین خودمونه. یک حالت مینی سریال داره، 9 قسمت تقریبا 10-12 دقیقه هست. محصول 2022 اگه اشتباه نکنم یا 2023. حتما بهتون پیشنهاد میکنم ببینین. عمرن اگه این فیلمو ببینین ولی نخندید. خب دوستانی که دنبال فیلم ترسناک هستن، این فیلمو از دست ندن. این فیلم طبق شایعاتی که میشد میگفتن که بهترین فیلم ترسناک 2025. خیلی صحبت‌ها پشتش بود و خیلی میگفتن ترسناک، معمایی، رازآلود. بالاخره بعد چند وقت اکران شد. فیلم ویپونز یا اسلحه ها داستان یک شهریه که 17 کودک گم میشن و یک نفرشون پیدا میشه که همه در شوکن، میخوان پرده از این راز بردارن که چه کسی پشت این داستان قرار داره. این فیلم محصول سال 2025 تقریبا 10-15 روزه منتشر شده. کسایی که دنبال فیلم رازآلود و ترسناک هستن، این فیلم رو از دست ندن. خیلی لطف کردین تا اینجا ویدیو همراه من بودید، محبت کردین. دوستان فقط این مسئله ای است که میخوام خدمتتون عرض کنم. این جملاتی که من میگم همه بداهه است، حالا یکم توپق میزنم و اینا، ولی شما بزرگی خودتون ببخشید. خیلی لطف دارین، خیلی دوستتون دارم. فقط یک مسئله دیگه هم هست آخرین ویدیو خدمتتون عرض کنم. حالا برای معرفی فیلم‌ها و حالا اسامی بازیگران، اسم فیلم‌هایی که میخوام انگلیسی بگم، حالا یک مقدار غلط املایی داره دیگه، بازم ببخشید. من زبانم زیاد خوب نیست، در همین فقط بلدم. خیلی دوستتون دارم. تا ویدیو بعدی، خدا نگهدار.